که ما میایم بر پدیده زنده بودن کیفیت وجودی حیات در انسان یک نامی به نام افسردگی و بی‌حوصلگی و غمگین بودن قرار میدیم و در مقابلش میخوایم با به اصطلاح درمانهای روانی، روحی و حتی دارویی درستش بکنیم. در واقع باز یکی از اون حرکت‌های مشکل ساز ناحل شدنی است. این که یک انسان ساکته و تو خودشه، حتی یه حیوان، حتی یک سگ، شما یه سگ رو نگاه میکنی در یک لحظه داره دمش رو تکون میده، بالا پایین میپره، حل میکنه، خوشحال، به اصطلاح شاد و جست و خیز میکنه. یه گربه میبینید به همین شکل، یا یه پرنده این رو میبینید داره آواز میخونه، میپره، فلان میکنه. بعد یه لحظه دیگه میبینید که اون سگه یه گوشه نشسته، مثل که 1000 تا غم توی سینه‌اش گذاشتن و ساکت آروم گوشه میگه مثل که این سگه مریضه، مثل که این گربه مریضه، یا این پرنده چرا دیگه نمیخونه، چرا گوشه نشین شده، مریضه. یعنی ما هر کیفیت زنده بودن رو در اون آرامش خاصی که اون حیوان درش قرار داره و انسان درش قرار داره فوری محکوم میکنیم و فوری بهش اون لیبل رو بهش میچسبونیم، اون لقب رو بهش میچسبونیم که این مریضه، این افسرده است، این غمگینه، این باید درمون بشه، این باید بشه نمیدونم روانپزشک برده بشه، این باید قرص و دوا بهش داده بشه. چرا؟ چون که این انتظار دروغین همیشه وجود داره که تو باید همیشه بشکن بزنی، تو همیشه باید شنگل باشی، تو همیشه باید بخندی. بابا اگر شما یه سگ رو همیشه 24 ساعت بخوای خوشحال نگرش داری میمیره. شما اگر یه پرنده رو بخوای همیشه وادارش کنی که آواز بخونه میمیره. شما اگر یه حیوان رو به قلقلکش بدی، اون قلقلک دادن بعد از یه مدت بسیار کوتاهی جونش میگیره. شما خود شما به عنوان یه انسان اگر بخوای دائما بخندی، اگر به شما یه دارویی بدن که شما همینطوری بی وقت بخندی، بدون شک قلب شما از کار میفته، نابود میشید. چرا؟ چون حیات برای دائمیت در یک کیفیت ساخته نشده که حیات اتفاقی است از لرزش‌های کیفی متفاوت. این که شما الان ساکت و گوشه نشین هستی، خب باش، اصلا چرا ما باید بهش معنی ببخشیم؟ چرا باید بگیم طرف غمگینه؟ مگر اون کیفیتی که الان غمگینه یک کیفیتی که همیشه وجود داره؟ اگر هم وجود داشته باشه باید تا زمانی حرکت بکنه که بتونه اون انتیتی، اون موجودیت رو از خودش لبریز بکنه. شما درد دارید، خب درد داشته باش. درد یک پروسه کیفیت زایی اتفاقات لرزشی هست. چرا باید فوری فکر این اجازه رو به خودش بده که ما باید دخالت بکنیم در این کیفیت حیاتی و اونو تبدیل کنیم به چیزی که ما تایید میکنیم؟ به عبارت دیگر فرهنگ میخواد یک کیفیت رو محکوم بکنه در این هدف که همواره باید کیفیت دیگه‌ای تحمیل بشه. اینجاست این مشکل فرهنگ، در اینه که شما رو دروغین میکنه، زنده بودن شما رو دروغین میکنه و در نتیجه شما رو همیشه در بحران نگه میداره که باید چیزی باشی غیر از اونی که کیفیت حیاتی همواره در حال عمل کردن. اینجاست که شما اگر
یک رابطه حیاتی ملموسی هم وجود داشته باشه، با این تعریف ها و معنی ها نابودش میکنه و میکشیش. و چرا که میخوای اون معنیزایی اندیشه های خودت رو تحمیل بکنی بر کیفیت وجودی زنده دیگری، و اینجاست که بحران به وجود میاد. ببینید برای مثال میخوام بگیم همین جنبش جوانای ایرانی تو همین پارسال، همین جنبش مهسا، نمیدونم عصیان این جوانا، ببینید این جوانا اینا نه دنبال جنگ و جدال بودن، نه دنبال سرنگونی بودن، نه دنبال دموکراسی غربی بودن، نه دنبال این بودن که نمیدونم بخوام بیان رئیس جمهور بشن، نخست وزیر بشن. نه، یک غریزه حیاتیه، یک لرزش های حیاتی در زنده بودن در این نوجوانان. اینکه اون دختر کیفیت زنده بودنش در اینه که موهای سرش افشون میشه، به فرض دارم، یا اون پسر جوان میخواد وقتی به دختر نگاه کنه، به قول معروف اون لرزش های حیاتی بتونه خودش رو متبلور بکنه، اگر که البته در اون محیط، در اون شرایط یک نیاز متقابل در اون طرفین لرزش وجود داشته باشه. چرا این جوانا عصیان میکنن؟ چرا از مرگ نمیترسن و میرن جلوی گلوله؟ و چرا اون اندیشه سیاسی حاکم، اون فرهنگ سیاسی حاکم، فرهنگ مذهبی حاکم میخواد اینا رو متوقف بکنه و به معروف جلوگیری از اون تبلور لرزشی بکنه؟ چرا میترسه؟ به این خاطر که فرهنگ میخواد همیشه تسخیر بکنه و کنترل بکنه و سلطه داشته باشه بر لرزش های زنده حیاتی. این لرزش های زنده حیاتی و بخصوص در این نوجوانان و جوانانی که هنوز در قالب های کامل مرده فرهنگی قرار نگرفتن، این بحران به وجود میاد، عصیان به وجود میاره. شما نمیتونی یک پلنگ رو در گردنش یه زنگوله ببندی و بگی حالا بیا مثلا علف بخور، نشخوار بکن، یا مثلا تو طویله قرارش بدی، مثلا بیا 100 تا پلنگ رو داخل یک طویله قرار بدی. چون پلنگ نمیتونه گوسفند باشه. هر حیوانی، هر موجودی در کیفیت‌های حیاتی خودش حرکت میکنه. به همون نسبت باید این جو و این فضا و این محیط مناسب باشه با تبلور اون ارزش‌های وجودی. عصیان یک جوان باید یک جامعه اینقدر ظرفیت و توانایی و انعطاف در خودش داشته باشه که بتونه این لرزش‌ها رو اونطوری که هستند بپذیره. حتی مسئله پذیرش نیست، اون لرزش‌ها حیاتی هستند، زنده هستند. اینا اهداف سیاسی دنبال نمی‌کنن، اینا به دنبال انقلاب نیستن، چون انقلابی وجود نداره. اینها باید متبلور بشن. و متاسفانه ما در هر رابطه این بحران‌ها رو می‌بینیم، حالا چه در سطح فرد با فرد و چه در سطح کلان اجتماعی.